موازنه نظامی افغانستان اختصاص 2 میلیارد دلار برای خرید جت‌های پیشرفته و موشک‌های دوربرد، معاملات بزرگ تسلیحاتی با چین. بر بنیاد گزارش‌هایی که از منابع غیر رسمی منتشر شده، امارت اسلامی افغانستان بودجه در حدود 2 میلیارد دلار را برای خرید جت‌های جنگی پیشرفته و موشک‌های دوربرد اختصاص داده است. اقدامی که در صورت تایید می‌تواند نشان دهنده تحول کم سابقه در توان هوایی و بازدارندگی نظامی افغانستان باشد. به گفته این منابع، قرار است این تجهیزات نظامی در آینده نزدیک از چین خریداری شده و به افغانستان منتقل گردد. هنوز جزئیات رسمی درباره نوعیت جت‌ها، برد موشک‌ها و زمان دقیق تحویل این تجهیزات اعلام نشده و مقام‌های رسمی امارت اسلامی نیز تاکنون در این باره اظهار نظر علنی نکردند. کارشناسان نظامی میگویند اگر چنین معامله عملی شود، میتواند پیامدهای مهم در سطح